باید تذکر داد که استفاده زمین‌های نزدیک حولگی و خواجگاه‌های یاری‌رسان شهروندان که با کشت استحصال سبزواد نگرانده شده باشد، یکی از عامل‌های اساسی فراوانی بازار استعمالی مردم محسوب می‌یابد. در این سمت مسئولین متخصصان جماعت‌ها نیز با به میان آوردن متشکلی کار نقش مهم دارند. یادآور میشیم که بهداشت وضع اقتصادی اجتماعی اهالی مورد توجه همیشگی حکومت جمهوری تاجیکستان و به خصوص اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار دارد. چنانچه هنوز سالهای 1995-98 با فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و قرارهای حکومت جمهوری تاجیکستان برای تشکیل خواجگاه‌های یاری‌رسانی شخصی شهروندان در مقیاس جمهوری 50,000 گکتار زمین جدا و تقسیم کرده شد و در این زمینه در حدود ولایت سوق نیز به اهالی دهات 22,400 گکتار زمین تقسیم گردید که از این نشان داد 19,900 گکتارش را زمین‌های آبی و 9,500 گکتار دیگر را زمین کارمی للمی تشکیل می‌دهد. اهالی این زمین‌ها با نام زمین پرزیدنتی معمول گشتند. همزمان زمین‌های نزد حولگی اهالی دهات باشد طبق معلوماتی به ما رسیده در مجموع اهال 60,935 گکتار به قید گرفته شده است. طوری که عیان گردید مساحت این زمین‌ها کم نیست و استحصال محصولات از آن در فراوانی بازار استعمالی تأثیر مثبت خواهد رساند. باید تذکر داد که با نظر داشت طلبات پیش آورده بازار استعمالی طی سالهای آخر حجم کشت و استحصال سبزوات بروقتی و کبودی‌ها خیلی افزوده است که آن از استفاده ثمرناک زمین‌های نزدیک حولگی و خواجگاه‌های یاری‌رسان شهروندان گواهی می‌دهد. در جمعیت دهمای 57 عدد گرمخانه بنیاد کرده شده است. اکثر آن در زمین‌های نزدیک حولگی. ساکنان در گرمخانه‌ها پامیدور، بودرینگ، کاویتیو کش کرده یک سال به 3 مراتبه حاصل میگیرند. مثلا ساکن دهاتی دهمای اوچیلوف اورنبک یک سال به 3 مراتبه کش میکنند و از 3 ساتق نزدیکی 60,000 سومون درآمد میکنند. کشت و استحصال سبزوات و کبودی‌ها در ناحیه‌های همشهود مرکز ولایت یعنی باباجان غفور و جبار رسولوف بیشتر رو به رشد آورده است و محض همین ناحیه‌ها تامین کننده اساسی بازار پنجشنبه شهر خوجند به حساب می‌روند. خلاصه استفاده ثمرناک زمین‌های نزدیک حولگی، خواجگاه‌های یاری‌رسان اهالی و تشکیلات مؤسسه‌ها همچنین کشاورزی و امثال آن می‌تواند برابر فراوانی بازار استعمالی مردم در عملی کردن امنیت آذوقه‌واری مملکت مساعدت کند.